پراپ چی هستش و چطور میتونیم از طریق اونها سرمایه اولیه ترید به دست بیاریم؟ سلام و همراهان دوست داشتنی، وقت همگی بخیر. من امید فدوی هستم و تو این ویدیو قرار هستش که در مورد پراپ ها و نحوه دریافت سرمایه اولیه و نکاتی که توی این زمینه لازم هستش که رعایت بکنی و همینطور پراپ هایی که احتمالاً کلاهبرداری میکنن و سرمایه شماها رو به سرقت میبرن به شکل کاملی بهتون توضیح بدم. همونجور که احتمالاً در جریانش هستین، ما یه سری سایت ها داریم تحت عنوان پراپ که این موارد بیشتر توی بازار فارکس هستش که کارایی داره و شناخته میشه. توی بازار کریپتو کمتر شناخته میشه و میتونیم از طریق اونها با شرکت کردن توی چالش های پراپی که دارن سرمایه اولیه ترید به دست بیاریم. همه چیز خیلی قشنگ هست، همه چیز خیلی روتین هستش، ولی یه سری ریزه‌کاری‌ها داره که اگر شما اونها رو ندونین در نهایت فقط پول پرداخت میکنین به این سایت ها و هیچ سرمایه اولیه از طریق اونها به دست نمیارین. موضوع مهمی که باید بهش توجه بکنین اینه که اولا باید پراپی که میخواین انتخاب بکنین، پراپی که میخواین توی چالش شرکت بکنین، یه پراپ معتبر باشه، پراپی باشه که شناخته شده باشه، افرادی قبل از شماها توی چالش اون پراپ شرکت کرده باشن، به مرحله برداشت سودشون از ترید ها هم رسیده باشن و تونسته باشن برداشت سود خودشون رو انجام بدن. خیلی از پراپ هایی که امروز شما دارین داخل فضای مجازی مشاهده میکنین، مخصوصا اونهایی که به شکل ایرانی دارن فعالیت میکنن، سایت های ایرانی هستن، اکثر قریب به اتفاقشون اسکم و کلاهبرداری هن. یعنی چی؟ یعنی شما میرین یه پولی پرداخت میکنین بابت شرکت توی چالش پراپ، در نهایت هزار تا داستان درست میکنن، کندل سازی میکنن که در نهایت امر شما اصلا نتونین اون چالش رو پاس بکنین. ولی اگر در حالت عادی خودتون رفتین تریدی انجام میدادین، توی یه بروکری ترید انجام میدادین یا داخل یه پراپ دیگه شرکت میکردین و چالش اون رو انجام میدادین، خیلی راحت میتونستین به مرحله برسین که در نهایت وارد چالش اصلی بشین، بتونین ترید های اصلی رو داخل اون پراپ انجام بدین. ولی خیلی از پراپ های ایرانی این داستان رو متاسفانه دارن و میان این پراپ ها با اکثر بلاگرها و افرادی که فعال توی بازار مالی هستن فعالیت میکنن، یه همکاری رو انجام میدن، میگن که شما بیاین افراد و مخاطبین خودتون رو به سمت پراپ ما سوق بدین. در نهایت مخاطبی که میاد هزینه اون چالش رو پرداخت میکنه، یه مبلغی بابت شرکت توی چالش پرداخت میکنه، ما اون رو با شماها سهیم میشیم. فرض بکنین که یه نفر 100,000 مخاطب داره، از این 100,000 نفر 1000 نفرشون 2000 نفرشون برن توی چالش پراپ شرکت بکنن، هر کدومشون هم $50 بخوان پرداخت بکنن. پراپ میاد میگه که از این افرادی که اومدن من 50% رو به شمایی که این افراد رو معرفی کردین پرداخت میکنم. خب یه جورایی برای اون بلاگر جذاب هستش که بخواد این کار رو انجام بده. اما در نهایت امر شماهایی که با طناب پوسیده اون بلاگر رفتین توی چاه، سرمایه‌تون رو به این شکل به راحتی از دست میدین. 10 بار هم توی اون چالش شرکت بکنین هیچ نتیجه‌ای براتون نداره. پس مهمه که در وهله اول شما یه پراپ معتبر رو انتخاب بکنید که پیشنهاد اول من اینه که از پراپ‌های بین‌المللی استفاده بکنید. توی رده دوم اگر پراپ ایرانی خوبی بود، مطمئنم بودین بهش، میتونین از اون استفاده بکنید. حالا یه سری نکات و ریزه‌کاری ها هم اینجا وجود داره. بهتون توصیه میکنم برای شرکت توی چالش پراپ حتما از کف مبلغش شروع بکنید. یعنی اینجور نباشه که به یک باره بخواید حساب 50K یا 100K رو خریداری بکنید. هر چقدر مبلغی که شما میخواین برای اون پراپ دریافت کنین بیشتر باشه، هزینه‌ای هم که برای چالش پراپ پرداخت میکنین بیشتر و بیشتر هستش. پس بهتر هستش که کار خودتون رو با سرمایه‌های کوچیک و چالش‌های کوچیک اون پراپ شروع بکنین که دیگه کمترینشون در حد $5000 تا $6000 هستش که به شکل متوسط بسته به هر پراپ ممکن هستش که مبلغی بین $50 تا $100 شما لازم باشه که برای اون پراپ به شرکت توی چالشش پرداخت بکنید. حالا یه اصطلاحی هم توی پراپ ها وجود داره به اسم تک فاز و دو فاز. اینا چه تفاوتی با هم دارن و کدومش رو بهتره که انتخاب بکنین؟ بهتون توصیه میکنم شمایی که ابتدای راه هستین، تازه میخواین توی چالش پراپ ها شرکت بکنین، حتما از دو فازش استفاده بکنین. چرا؟ چون تک فاز ها مناسب تریدرهای حرفه‌ای هستش. نکته دیگه ای که باید بهش توجه بکنین اینه که اون پراپ واقعا یه سری افراد داخلش فعالیت کرده باشن و به مرحله برداشت از حسابشون رسیده باشن. چرا؟ چون باز خیلی از پراپ ها توی این زمینه وجود دارن که شما چالش رو پاس میکنین، هیچ مشکلی هم توی این زمینه وجود نداره، ولی زمانی که سرمایه اصلی رو در اختیارتون قرار میدن 1000 تا داستان درست میکنن و در نهایت پول رو به شماها پرداخت نمیکنن، 1000 تا قوانین بیمورد رو براتون وضع میکنن.
پس حتما ابتدایی که دارین توی اون پراپ کار میکنین قوانینش رو برین مطالعه بکنین، چیزی رو از قلم نندازین که در نهایت اون پراپ به خاطر یه سری موارد بیمورد کاری نکنه که شماها به مرحله برداشت نرسید. اگر بخوام این نکات رو براتون جمع‌بندی بکنم، در وهله اول برید سراغ پراپ‌های بین‌المللی، در وهله دوم هزینه کمتر رو برای شرکت توی چالش پراپ پرداخت بکنین که حالت دو فاز و همینجور سرمایه‌های کمتر گزینه مناسب‌تری هستش. و نکته سوم اینجور نباشه که هی مدام بخواید توی پراپ‌های مختلف شرکت بکنین و چالش اونها رو خریداری بکنین. اول از همه مهارت خودتون رو توی ترید افزایش بدین. بعد از اینکه مهارتتون افزایش پیدا کرد، اون موقع برای شرکت توی چالش پراپ‌ها اقدام بکنید. چون اگر غیر از این باشه فقط سرمایه خودتون رو برای شرکت توی چالش پراپ‌ها میریزین تو جیب اون پراپ، هیچ چیزی گیرتون نمیادش. حالا نکته جذابی که اینجا وجود داره اینه که اگر شما به سطح و مهارتی از ترید برسین که خیلی راحت بتونین چالش پراپ رو پاس بکنین و سرمایه اولیه دریافت بکنین، تا 80% اون سود رو پراپ بهتون پرداخت میکنه و میتونین برداشتش بکنین. البته باز بین پراپ های مختلف این قانونشون با همدیگه متفاوته، ولی به شکل کلی تا 80% سود رو بهتون اجازه میدن که شما برداشت بکنین. فرض بکنید که من رفتم یه حساب 100 کایی خریداری کردم، تریدر حرفه‌ای هم هستم، با اون حساب 100 کایی مثلا ظرف 2 هفته 3 هفته $10,000 سود به دست آوردم یا $5,000 سود به دست آوردم. از این میزان مبلغی که سود کردم میتونم تا 80%ش رو برداشت بکنم. اکثر پراپ ها از قابلیت برداشت تتری هم پشتیبانی میکنن و شما مشکل و دغدغه‌ای هم بابت این موضوع نداره. همونجور که ابتدای ویدیو هم بهتون گفتم، بحث پراپ ها توی بازار فارکس هستش که پختگی لازم رو داره و شما میتونید توی چالش پراپ ها شرکت بکنید. چند ماهی هستش که توی بازار ارز دیجیتال هم یه سری پراپ ها شکل گرفتن، ولی پختگی اونها به اندازه بازار فارکس نیستش. خود ما هم که چند تا از این پراپ ها رو رفتیم چالششون رو خریداری کردیم، باگ های خیلی زیادی براشون وجود داشت. مثلا زمانی که می‌خواستیم معامله ای رو ست بکنیم، معامله باز نمی‌شد یا معاملهمون استاپ لاس یا تیپیش به درستی عمل نمی‌کرد و عملاً یه ریسک بیموردی روی حساب ما لحاظ می‌شد. و دقیقاً همون اتفاقاتی که توی بعضی از پراپ‌های کلاهبرداری میفته توی بازار ارز دیجیتال و پراپ‌هایی که توی این زمینه هم هستن الان داره به وفور اتفاق میفته. پس توصیه اکید میکنم که فعلا سراغ پراپ هایی که توی حوزه ارز دیجیتال هستن نرید. اگر میخواین به بهترین شکل ممکن چالش پراپ ها رو پاس بکنین و استراتژی مناسبی برای این موضوع به دست بیارین، بهتون توصیه میکنم که عضو کانال دوره منتورینگ بشین، چون اونجا اطلاعات کاملی رو در این زمینه براتون قرار دادم. اگر میخواین توی این زمینه حرفه‌ای تر هم بشین، بهتون پیشنهاد میکنم که ویدیوهایی که در ارتباط با مدیریت سرمایه، بحث ریسک گیری کردن، بحث سیو سود کردن و موارد این شکلی به شکل کاملی براتون ضبط کردم رو حتما مشاهده بکنید که توی بحث پراپ ها این موارد به شدت حائز اهمیت هست.